مثل این که منو یادت رفتی، ولی با کاری که با هم کردی من فراموشت نمی کنم. به شوهرت بگو اگه میتونه نجاتت بده خب بیاد نجاتت بده. شروین خیلی نادونه، نمیدونه که طلاهای خانوادگی تو خود خانواده میچرخه. کسایی که از این ور و اون ور میان که لیاقت این چیزا رو ندارن. قول ازدواجو به من میدی و با یکی دیگه میری خرید. منصفانه نیست آیسان. چرا بهم خیانت کردی؟ دهنتو ببند. شروین بفرمایید برو بیرون. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. چطور میتونی همچین کاری بکنی؟ خودم میدونم چی درسته. یه بار شروین رو ببینید، اون از عارف خیلی بهتره. یه بار حداقل خانواده‌اش رو ببینید. جون من قسم بخور که هیچ کاری نمی کنی. خواهرت طلاق بگیره و رو خودش لکه این ننگ بندازه و بیاد خونت، اون موقع تازه میخوای ببخشیش؟ تو چه جور برادری هستی؟ چرا داری با احساساتش بازی میکنی؟ حامد، فقط اینو میخوام بگم که بذار زندگیشو بکنه. چه خوب چه بد، هرچی که هست زندگی خودشه. چرا در جواب عذرخواهیش داری اذیتش میکنی؟ راستش اومده بودم حامدو ببینم. اگه بیخبر اومدم باید منو ببخشین. چرا داری عذرخواهی میکنید؟ حامد داره حاضر میشه بره سر کار. باشه خوبه، پس من منتظر میشم. البته من تقریبا دلیل اومدنیتون رو میدونم. فکر میکنین دلیل اومدنم چیه؟ آیسان، مگه نه؟
حامد در مورد طلاقشون بهت گفته بود که اومدی اینجا. باشه خوبه. حالا که دلیل اومدنمو میدونید بگید آیسان کجاست؟ عده‌اش شروع شده؟ عده؟ الان تو عده است دیگه. عده بعد از طلاق شروع میشه. وقتی طلاق نگرفته عده چرا؟ ولی حامد میگفت که حامد چیزی رو بهتون گفته بود که بهش گفته بودن. وقتی حامد زنگ زد به آیسان فهمید که اون اصلاً تمایلی به طلاق گرفتن نداره. یکم فکر کنید. اگه میخواستن طلاق بگیرن اصلاً چرا با هم دیگه فرار کردن؟ اگه از من میشنوید این دختر رو ولش کنید. یه دختر خوب پیدا کنید و ازدواج کنید. کسایی که بهم بی‌حرمتی کردن و به این راحتی نمیبخشم. الو. حتما از صدام شناختیم. مثل این که منو یادت رفته، ولی با کاری که با هم کردی من فراموشت نمی کنم. عارف؟ خوبه باشه، حداقل شناختیم. به شوهرت بگو اگه میتونه نجاتت بده خب بیاد نجاتت بده. من دوستت دارم. تو خودت گفتی با هم ازدواج میکنی. هیچ وقت کاری که با هم کردی و نمیتونم فراموش کنم. فراموش کنی برات بهتره. اوه شما هم اونجایی. عالیه. دیگه به همسر من زنگ نزن. اون عشق منه. من دوستش دارم. تو داری، اون نداره. اون فقط مال منه. خوش خیالی. اگه تو رو دوست داشت که به من برای ازدواج جواب مثبت نمیداد. خودش بهم گفت که بدون هیچ اجباری خودش میخواد با هم ازدواج کنه. کی و کجا و چرا این حرفا رو زده همه رو خودم میدونم. پس اینم بدون از نسبتی که به زور برای خودت باش ساختی اون اصلا خوشحال نیست. بالاخره برمیگرده. امروز نه فردا. منم منتظرشم. منتظرش میمونم تا بیاد پیش خودم. نگران نباش، من کنارتم. چه خبر مامان؟ بیا بشین. از وقتی که داداش برگشته برای اینکه دمشو ببینی چقدر هواشو داری؟
از خوشحالیمه دیگه. بعد این همه مدت پسرم اومده خونم. اینو میدونم، ولی این که اینقدر قشنگ داشتی جلوی زن داداش نقشه مادر شوهر خوبو بازی میکردی، اونو دیگه نمیفهمم. مجبورم اینطوری رفتار کنم. اگه با آیسان سخت بگیرم باز شروینه که برش میداره و میبرتش و کاری میکنه دستمون بهش نرسه. یعنی برای اینکه داداشو نگه داری به زن داداش اهمیت میدی؟ معلومه، وگرنه همچینم از اون دختره خوشم نمیاد. اون پسرم ازم گرفته و بردتش. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام عزیزم، بیاین. سلام، صبح بخیر. منتظرتون بودیم. بشینید. الان دیگه بشینید حسابی صبحونه بخورید بچه‌ها. چقدر هوامو داری ماما؟ همه محبت ها برای داداش بزرگ است. پسر من که همیشه هوای تو رو هم دارم، ولی بیشتر از داداش نه. داداش بذار مامان هوای منو داشته باشه، چون نیروانا داره میاد مراقب تو باشه. درسته. راست میگه. خب شروین پسرم، امروز حنا بندونه. من همه کارا رو کردم، ولی خودت بازم چکش کن. حواسم هست. خیلی غصم شده بود که تنهایی چطور این همه کار رو بکنم. خدا رو شکر برگشتی خونه. نگران نباش، همه چی با من. انشالله. بیا از اینا بخور. تو چی میخوری؟ اومدنت اینجا و اینجا موندنت حتمی بود. از وقتی دیدمت به همه این چیزا فکر میکردم. اومدن تو زندگیم و اینجا موندنت این حسو به هم میده که خوابامو تعبیر کردی و جلوم وایستادی. هر وقتم بخوام میتونم ببینمت. امروز خیلی خوشگل شدی. ببخشید نتونستم زودتر بهت بگم. خیلی کار داشتم. همیشه همینطوری باش. چشم. نمیخواد انقدرم فکر کنی. البته به من فکر بکن. صبح به این زودی به کی داری زنگ میزنی؟ به خالد. بابا صبحونه بخورین. نمیخورم، ببرش. میدونم ناراحتی، ولی چرا با شکمت قهری؟ بابا ناراحت نیستم، فقط چیزی نمیخوام. بردار ببرش. این نکبتم که گوشیشو جواب نمیده. کاری واجب با خالد داری؟ بابا حالا که انقدر زود راضی به ازدواج شده، دیگه زود بیان و عروسیو بگیرن برای نیلو. تو هم کاراتو بکن. نظر تو چیه؟ نیلو قبول میکنه؟ قبول نکنه باید از روی جنازه من رد شه. ای خدا، چرا این حرفا رو به زبونت میاری؟ خیلی هم درست میگم. دختر جوان نصیر، سعی کن اینو درک کنی. اگه از روی احساسات حرکت ناجوری بکنه دیگه نمیتونیم سرمون رو جلوی فامیل بالا بیاریم. از همین بیابرو یا از همین اداهاشه که میترسم و این کارا رو میکنم. نیلو قبول نمیکنه. راضی کردنش وظیفه توه. بابا نیلو حرف هیچ کس رو گوش نمیده. من باهاش حرف زدم، گفت اگه بخواین به زور شوهرش بدین یه بلایی سر خودش میاره و من از این میترسم. بابا آها، پس از خانم بترسیم و ساکت بگیریم بشینیم اونو هر کار دلش میخواد انجام بده. بابا اون میگه که اگه این ازدواج رو کنسل کنیم دیگه با خودش کاری نداره. ازدواج رو کنسل کنیم؟ ما ازدواج رو کنسل کنیم بعد اون بشینه برای شروین ماتم بگیره؟ زخمش هنوز تازه است.
وقتی خودش داره میگه کاری نمی‌کنی باید بهش یه فرصت داد. اگه بخوایم مجبورش کنیم ازدواج نیروانا هم دوباره به مشکل میخوره آقا نصیر. باشه، این آخرین فرصتیه که میدم. آخرین فرصت. اگه این بارم یه غلطی بکنه یادتون باشه که نه بابا، اون هیچ کاری نمیکنه. من باهاش حرف میزنم. باشه، حالا یکم آب بخور. آب بخوره تو سرم. حواست کجاست؟ هیچ جا. مشکلی هست؟ چیزی شده؟ چیزی نیست. بگو دیگه. نمیدونم چرا حس میکنم نباید میومدم اینجا. چرا اینطوری حس میکنی؟ به خاطر رفتارای خانوادته. این چه حرفیه میزنی؟ همشون خیلی خوشحالن. مامانم چندین بار اینو بهم گفته. شاید من خیلی حساس شدم. آره دقیقاً، تو احتمالاً خیلی حساس شدی. انقدر فکر نکن، فقط خوشحال باش. اومدنت اینجا و اینجا موندنت حتمی بود. از وقتی دیدمت به همه این چیزا فکر میکردم. اومدن تو زندگیم و اینجا موندنت این حسو به هم میده که خوابامو تعبیر کردی و جلوم وایستادی. هر وقتم بخوام میتونم ببینمت. امروز خیلی خوشگل شدی. ببخشید نتونستم زودتر بهت بگم. خیلی کار داشتم. همیشه همینطوری باش. چشم. نمیخواد انقدرم فکر کنی. البته به من فکر بکن. مامان کارم داشتی؟ آره پسرم، کارت داشتم. بشین. مطمئن بودم کار مهمی داری، برای همین آیسانو هم با خودم آوردم. خوب کاری کردی. خب این یک سری از طلاهامه که برای نیروانا گذاشته بودم کنار. خواستم تو هم ببینی. خب خیلی قشنگن، ولی چرا فقط مال نیروانا؟ آیسانم عروسته. آره معلومه. بیا آیسان ببین. از هر کدومشون که خوشت اومد برش دار. بشین عزیزم. سلیقه نیروانا رو میدونستم، برای همین مال اونو جدا گذاشتم. تو هم هر کدومشو دوست داشتی بردار. شما بدینشون به نیروانا. تو مثلا عروس بزرگی، همه اینا حقته.
آره تو بیشتر حق داری. ببینشون، انتخابشون کن. این یکی خوبه نه؟ هر کدوم خودت میخوای. اینقدر سبک؟ یه چیز دیگه بردار. نه همین خوبه. فکر کنم آیسان خیلی از طلاهای من خوشش نیومده. اگه اینا رو دوست نداشتی بیا بریم طلا فروشی، از اونجا یه چیز برات بگیرم. خیلی دلم میخواسته که شب عروسی هر دوتا عروسام طلاهای منو استفاده کنن، ولی اشکالی نداره. اگه آیسان خوشش نیومده خب هیچ مشکلی نداره. نه اصلا اینطوری نیست. من خوشم اومده، میندازمشون. هر کدوم خودتون دوست دارین همونو بهم بدین. سوء تفاهم شده. من سلیقه آیسانو میدونم. خودم الان یکی براش انتخاب میکنم. بذار ببخشید. یه تماس مهم دارم. الان میام. الو؟ سلام عرض شد. شروین خیلی نادونه. نمیدونه که طلاهای خانوادگی تو خود خانواده میچرخه. کسایی که از این ور و اون ور میان که لیاقت این چیزا رو ندارن. میدونی نیازی به لباس جدید نیست. یه عالمه لباس دارم که بپوشم. چرا نیازی نیست؟ من میخوام تو این مراسم زن من از همه خوشگل تر باشه. کدوم رنگشو دوست داری؟ اگه میخوای هر دوتاشو بردار. این یکی خوبه. همینو میبریم. قول ازدواجو به من میدی و با یکی دیگه میری خرید؟ منصفانه نیست آیسان. چرا بهم خیانت کردی؟ دهن تو ببند. از تو نه، از آیسان گله دارم. به خاطر من لباس عروس پوشیدی و به خاطر من حنا زدی. اون وقت منتظرم نموندی؟ چرا با هم اینطوری کردی آیسان؟ اگه یه بار دیگه اسم آیسانو به زبون بیاری، هر چی دیدی از چش خودت دیدی. میخوای چیکار کنی؟ میخوای منو بکشی؟ یه بار دیگه میگم آیسان، من به خاطر تو حاضرم جونمم بذارم وسط. چون هنوزم دوستت دارم آیسان. باشه بگو ببینم چقدر میخوای تا آزادش کنی؟ دندوناتو میریزم تو دهنت. آقا چه خبره؟ چی کار دارین میکنی؟ اینو بندازینش بیرون. خودم دارم میرم. ببخشید اینو یادت باشه، چیزی که عوض داره گله نداره. اینم یه روزی مال من میشه. شروین بفرمایید بیرون. چی کار میکنی شروین؟ جلو همه آبروریزی کردی. من آبروریزی کردم؟ اون اسم تو رو جلوی همه میگه من آبروریزی کردم؟ مگه هر کی اسممو بگه باید باهاش دعوا کنی؟ همه دارن نگامون میکنن. بیا اون لباسمونو لطفا. بسته بندیش.
چی کار میکنی؟ یعنی چی؟ یادت رفته عروسی دعوتیم؟ خب باید بریم اسلام آباد دیگه. یادمه. لیلا حالا حتما ضروریه که بریم. حامد این چه سوالی؟ عروسی دختر خاله بزرگمه. خب تو که میدونی حال مامان خوب نیست. منم بهش گفتم ولی نمیخواد بیاد. خب بعد؟ راستش تو این شرایط دلم نمیاد تنهاش بذارم و برم. مامان قبول نمیکنه بیاد. تو هم دلت نمیاد که تنهاش بذاری. این وسط تکلیف من چیه؟ تو یه کاری کن، با خانوادت پاشو برو. خودم برات بلیط میگیرم بریم. لازم نکرده محبت کنی بهم. اول که عروسیم خراب شد، بعدم که ماه عسلم. گفتم به این بهونه میریم اسلام آباد و یکم با هم دیگه وقت میگذرونیم، ولی نه اصلاً. من بختم سیاهه. اگه کسی ازم بپرسه چرا نیومدی بهش میگم شوهرم به فکر همه است به جز من. باشه حالا چرا ناراحت میشه؟ سعی میکنم بازم به مامان بگم راضیش کنم بریم. اگه راضی نشد اون وقت چی؟ خب سعی میکنم که یه راهی پیدا بکنم با همون بیاد. اگه دوست نداره با همون بیاد خب نمیتونیم زورش کنیم. اگه نگران تنها بودنش هستی میگم سایما بیاد پیشش بمونه دیگه. 2-3 روز کامل اینجا باشه. حامد فقط 2 روز طول میکشه، نمیخوایم که بریم دور دنیا رو بگردیم. خیلی خوب باشه، اجازه بده یکم فکر کنم. فکر کن تا وقتی که عروسی تموم شه. کجا داری میری؟ چاییتونم من باید بیارم. عجب، به جای اینکه بری سالن داری به هم زنگ میزنی. من که حاضرم. اگه تو حاضری بگو میام دنبالت. مگه چیه؟ تقریبا حاضرم. یکم دیگه را بیافت. پس هرچه زودتر پرواز میکنم، چون برای همیشه باید بیای خونه. میام دیگه، گفتم که. ببین چه شکلی شدی. اینو دیگه باید خودت ببینی که چه شکلی شدم. قطعا خوشگل‌ترین دختر تو دنیا شدی. امروز میخوای بدجوری قیامت بپا کنی. نمیدونم وقتی ببینمت هوش از سرم بپره یا نه. خب حالا بسه خیلی چاپلوسیمو نکن. فعلا قطع میکنم، یکم دیگه راه میافتم. خداحافظ. اسم دختر آیسان قباده. تا الان خیلی به خاطر من اذیت شدی آیسان. عروسی تو هم باید همینطوری می بود، حتی با شکوه‌تر از این.
آیسان، من نمیتونم روزایی که رفته رو برگردونم. خودت به هم بگو الان برای چی کار کنم که این کمبودها جبران بشه. یه سری از کمبودا رو نمیشه جبران کرد. موقع امضای عقدنامه وقتی دستم داشت میلرزید، مادرم پیشم نبود که دستش رو دستم بذاره. پیشم نبود که دل به دلم بده. برادر و پدرم هیچ کدوم نبودن. کسی نبود برامون دعا کنه یا حتی بهمون تبریک بگه. شروین، از کدوم یکی از کم بودم برات بگم آخه؟ شروین، بیا پسرم. مامان صدا میکنه. بله؟ نه پسرم، آیسان چرا اونجا نشسته؟ بگو اونم بیاد اینجا. برو. آفرین. چشم. خواهر، همه دارن از نیلو و شروین میپرسن. والا به خدا نمیدونم چی باید جوابشونو بدم. ای بابا فرح، چرا ناراحتی؟ مردم که خبر ندارن تو فکر ما و تو دلمون چی داره میگذره. چقدر دلم میخواست که دوتا دخترام با هم بیان خونه تو، دوتاشونو با هم عروس کنم، ولی خیلی قصه‌ام میشه که وقتی میبینم نیلو اینطوری ناراحت نشسته. آره منم قصه میخورم، ولی خیالت راحت باشه. یه روزی میاد که اینجا کنار شروین نیلوی من نشسته. ولی الان که یه دختر دیگه کنار شروین نشسته. ببین برای چه این حرفا رو تکرار میکنی و خودتو اذیت میکنی؟ خب به چی کار کنم؟ باشه دیگه نمیگم. من که بهت گفتم همه چی درست میشه انشالله. سلام. برو کنم. امشب میتونه عروسی ما هم باشه. چشمای بیدار خواب نمیبینن. خوابای من چی؟ تو همه خوابای من از چشمم پروندی. خواب الکی بالاخره بایدم بپره. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.